ترک اجباری چیه و چرا باید براش آماده باشید؟ تصور کنید تو شرایطی هستید که دسترسیتون به ماده‌ای که مصرف می‌کردید قطع شده. مثل جنگ، بحران، جابجایی اجباری یا هر اتفاق دیگه‌ای که این روزا ممکنه پیش بیاد. یا حتی زیر فشار رئیس یا صاحبکارتون یا حتی یکی از اعضای خانواده مجبورید فوراً ترک کنید. به این شرایط میگن ترک اجباری. مهم نیست چه ماده‌ای مصرف می‌کردید. الکل، تریاک، هروئین، متادون، شیشه، گل یا هر چیز دیگه‌ای، بدن شما برای 2 هفته وارد مرحله‌ای میشه که میتونه به شما آسیب جدی و خطرناکی بزنه. من تو این مجموعه برای هر کدوم از 6 دسته اصلی مواد، یعنی تریاک و مشتقاتش، متادون، شیشه، الکل، بنزودیازپین‌ها و گل یا ماریجوانا، یه راهنمای دقیق، کامل و مجزا آماده کردم. پیش‌فرض من تو این مجموعه اینه که شما دسترسی به مواد ندارید، مجبور به ترک هستید و هدف فقط یه چیزه: تحمل کردن و سالم گذروندن این 2 هفته. تو این قسمت به اصول حیاتی تو ترک اجباری میپردازیم. نکاتی که همه باید بدونن. این قسمت اول از یه مجموعه 8 قسمتیه. قبل از هر چیز باید یه نکته رو به دقت متوجه بشیم. خود ترک باعث مرگ نمیشه. مرگ از عوارضی میاد که بدن تو واکنش به نبود ماده نشون میده. بدن ما به حضور یه ماده خارجی عادت کرده. سیستم عصبی، قلب و مغز خودشون رو بر اساس حضور اون ماده تنظیم کردن. حالا که ماده رو ناگهانی برمی‌داریم، سیستم تنظیمی بدن به هم میریزه و این آشفتگی حتی میتونه کشنده باشه. مثلا الکل و بنزودیازپین ها مثل ترمز عمل میکنن. وقتی ناگهانی قطع میشن، ترمز مغز برداشته میشه و مغز با سرعت غیر قابل کنترلی کار میکنه. این یعنی تشنج. مواد مخدر مثل تریاک و هروئین روی مرکز تنفسی و سیستم گوارش هم اثر میذارن. قطعشون باعث اسهال شدید، استفراغ و بیابی میشه که میتونه به شوک و حتی مرگ منجر بشه. پس تکرار میکنم، ترک نمیکشه، عوارض ترکه که میکشه و هدف ما کنترل این عوارضه. تو ترک مواد مخدر به خصوص تریاک، هروئین، متادون و حتی الکل، بدن شما آب و املاح رو به سرعت از دست میده. اسهال و استفراغ مداوم تو روزهای اول ترک میتونه ظرف 24 تا 48 ساعت شما رو به جایی برسونه که کلیه هاتون از کار بیفته. خشکی دهن به حدی که نتونید آب قورت بدید، چشم‌های گود رفته، ادرار نکردن برای بیشتر از 8 ساعت، گیجی و منگی، ضربان قلب سریع ولی با نبض ضعیف میتونن از علائم کم آبی شدید باشن. خطر تشنج تو 2 تا گروه بالاست: مصرف کنندگان الکل و مصرف کنندگان بنزودیازپین ها مثل دیاسپام، کلوناسپام یا آلپرازولام. اگه این مواد رو مصرف می‌کردید، روز سوم تا پنجم بعد از قطع بیشترین خطر تشنج رو دارید. تشنج تو ترک میتونه بارها تکرار بشه و اگه متوقف نشه میتونه عوارض خطرناکی داشته باشه. نکته مهم اینه که تشنج تو ترک مواد مخدر مثل تریاک و هروئین نادره، مگر اینکه همراه با الکل یا بنزودیازپین مصرف کرده باشید. تو ترک محرک‌ها مثل شیشه یا همون متامفتامین و کوکائین یا تو مصرف کنندگان سنگین الکل و حشیش خطر سایکوز یا همون روانپریشی وجود داره. این یعنی شما صداهایی میشنوید که وجود ندارن، چیزایی میبینید که واقعی نیستن یا باورهایی پیدا میکنید که کاملا بی‌اساس هستن. مثلا فکر میکنید که کسانی میخوان شما رو بکشن. سایکوز خطرناکه چون باعث میشه تصمیم‌های خیلی خطرناکی بگیرید. از خونه فرار کنید، به خودتون آسیب بزنید یا دیگران رو تهدید کنید. اگه هر کدوم از این علائم رو تو خودتون یا فردی که مراقبش هستید دیدید، وقت تلف نکنید. حتما باید به یه پزشک یا مرجع درمانی مراجعه کنید. تب بالای 38.5 درجه به خصوص تو ترک الکل میتونه نشونه دلیریوم باشه که حتی میتونه مرگاور باشه. تشنج حتی یک بار، توهم یا هذیان مثل دیدن یا شنیدن چیزهای غیر واقعی، ضربان قلب بالای 120 تو حالت نشسته و استراحت، فشار خون بالای 160 روی 100، عدم توانایی تو نگه داشتن مایعات، یعنی هر چی میخورید بالا میارید، گیجی و ناآگاهی از زمان و مکان هم خیلی میتونه مهم باشه. شاید فکر کنید بیخوابی تو ترک طبیعیه و باید تحمل کنید.
اما بیخوابی تو ترک میتونه خیلی خطرناک باشه. نه مستقیم، بلکه از طریق تخلیه کامل سیستم عصبی. بدن شما برای تحمل استرس ترک به خواب عمیق نیاز داره. اگه 48 تا 72 ساعت نخوابید، آستانه تشنجتون پایین میاد. اگه 72 تا 96 ساعت نخوابید، احتمال سایکوز یا روانپریشی به شدت بالا میره. بعد از 5 روز بیخوابی مطلق، مغز دیگه نمیتونه اطلاعات رو پردازش کنه و وارد حالت هذیان میشه که بعضی مواقع برگشت ناپذیره. پس خواب خیلی اولویت داره. اگه نمیخوابید، باید با دارو خواب رو به مغزتون تحمیل کنید. تحمل بیخوابی تو ترک شجاعت نیست، حماقته. تو فرهنگ ما خیلیا میگن درد ترک باید تحمل بشه یا باید سختی بکشی تا پاک بشی. این حرف از نظر پزشکی غلط و خطرناکه. تحمل کردن علائم بدون کنترل دارویی یعنی شما رو تو معرض تشنج، سکته و حتی مرگ قرار میده. ترک یه فرایند پزشکیه، نه آزمون شخصیت. اگه کسی بتونه با کمک دارو علائم رو کنترل کنه و زنده بمونه، خیلی موفق‌تر از کسیه که درد رو تحمل میکنه و دچار آسیب مغزی میشه. یه سری اصول دارویی برای همه مصرف کنندگان تو این 2 هفته مشترکه. ویتامین B کمپلکس به خصوص با B1 یا تیامین بالا، یعنی با دوز 100 میلی گرم B1 روزی 2 بار باید استفاده بشه. مصرف کنندگان الکل و حتی مواد دیگه دچار کمبود شدید ویتامین B1 میشن. کمبود B1 میتونه به یه سندروم منجر بشه که آسیب دائمی مغز و گیجی و فراموشی ایجاد میکنه. این دارو را حتی اگه الکلی نیستید مصرف کنید. استرس ترک نیاز به ویتامین ها رو بالا میبره. برای تامین آب و املاح بدن، اگه پودر ORS دارید، یه ساشه رو تو 2 تا 3 لیتر آب بریزید و در طول 1 روز استفاده کنید. اگه ORS ندارید، 1 لیتر آب به همراه 2 قاشق غذاخوری شکر و نصف قاشق چایخوری نمک استفاده کنید. این محلول هم برای 12 ساعت کفایت میکنه. نکته خطرناک اینه که آب تنها کافی نیست. اگه فقط آب بخورید و املاح از دست رفته رو جایگزین نکنید، دچار کمبود سدیم میشید که اون خودش میتونه باعث تشنج و حتی آسیب مغزی بشه. آرامبخش‌ها یا همون بنزودیازپین‌ها برای همه مصرف کننده‌ها مفید نیستن و باید با احتیاط و توسط پزشک تجویز بشن. اما تو 2 هفته اول ترک اجباری، اگه اضطراب شدید دارید یا ریسک تشنجتون بالاست، میتونن نجات بخش باشن. دیازپام رایج‌ترین گزینه است. دوز معمول 5 تا 10 میلی گرم هر 8 ساعت استفاده میشه و حد اکثر دوزش در طول روز 40 میلی گرمه. البته تکرار میکنم، استفاده این موارد فقط باید تحت نظر پزشک باشه. اگه مشکل کبدی دارید، لوراسپام بهتره. دوز 1 تا 2 میلی گرم هر 8 ساعت تحت نظر پزشک. اگه سابقه حساسیت دارید یا اگه همزمان الکل استفاده کردید، نباید بنزودیازپین استفاده کنید. عوارض بنزودیازپین ها هم خواب‌آلودگی شدید، گیجی و احتمال وابستگیه. اما فعلا چون بحث بقا مطرحه، میتونه استفاده بشه. کلونیدین فشار خون رو پایین میاره و علائم فیزیکی مثل تپش قلب، تعریق و لرز رو کم میکنه. با دوز 0.1 میلی گرم هر 8 تا 12 ساعت میتونید استفاده کنید. اگر فشار خونتون طبیعی یا پایینه، بدون دستگاه فشارسنج مصرف نکنید. اگر احساس گیجی یا منگی داشتید، یعنی فشار خونتون خیلی پایین اومده. برای تسکین درد میتونید از استامینوفن با دوز 500 تا 1000 میلی گرم هر 6 ساعت، البته با حد اکثر دوز 4 گرم تو روز، چون بیشترش باعث آسیب کبدی میشه، استفاده کنید. ایبوپروفن با دوز 400 میلی گرم هر 8 ساعت هم میتونید استفاده کنید. البته با غذا استفاده کنید تا معده اذیت نشه. اشتباه اول مصرف الکل برای آرامشه. تو ترک هر ماده‌ای الکل استفاده نکنید. الکل سیستم عصبی رو بی‌ثبات‌تر میکنه، باعث کم‌آبی شدیدتر میشه و اگه همزمان با بنزودیازپین مصرف بشه، میتونه تنفس شما رو متوقف کنه. اشتباه دوم مصرف بی‌رویه داروهای خواب‌آوره. داروهای خواب‌آور به صورت خودسرانه میتونن خطرناک باشن. بعضی از قرص‌های خواب‌آور مثل زولپیدم یا دیازپام اگه با دوز بالا مصرف بشن، باعث ایست تنفسی میشن. اگه بیخوابی دارید، با دوز کم شروع کنید و اصلاً با الکل استفاده نکنید. اشتباه سوم پنهان کردن علائم از اطرافیانه. اگه تنها هستید، حتما به کسی بگید که تو چه وضعیتی هستید. تشنج و روانپریشی زمانی کشنده میشن که کسی نباشه کمکتون کنه.
یه نفر باید وضعیت شما رو بدونه و با شما در ارتباط باشه. اشتباه چهارم هم قطع ناگهانی داروهای روانپزشکیه. اگه قبلا داروهای روانپزشکی مصرف می‌کردید، مثل داروهای ضد افسردگی، ضد روانپریشی یا تثبیت کننده های خلق، ناگهانی قطعشون نکنید. این داروها رو باید تحت نظر پزشک کم کنید. قطع ناگهانیشون میتونه باعث تشنج و حتی روانپریشی بشه. این 2 هفته یه جنگه، نه با میل خودت، با بدن خودت. قرار نیست ثابت کنی چقدر قوی هستی. قراره فقط زنده بمونی. هر روزی که زنده میمونی یه روز به ترک نزدیکتر میشی. اگه الان تو این شرایطی، داروها رو درست مصرف کن. آب و نمک رو جدی بگیر. نخوابیدن رو تحمل نکن و علائم خطرناک رو بشناس. یادت باشه تو این دوره بدنت دنبال زنده موندنه، ولی ذهنت دنبال دیوانه شدنه. وظیفت اینه که نذاری ذهنت بدنت رو نابود کنه. موفق باشی. تو این قسمت به تریاک و مشتقاتش میپردازیم. این قسمت دوم از یه مجموعه 8 قسمتیه. تریاک و مشتقاتش مثل مورفین، هروئین و کدئین یه دسته از مواد هستن به اسم اوپیوئیدها. این مواد تو مغز به گیرنده هایی میچسبن که وظیفه‌شون کاهش درد، ایجاد آرامش و تنظیم تنفسه. وقتی شما تریاک مصرف میکنید، مغز فکر میکنه یه منبع همیشگی برای آرامش و بیدردی از بیرون میاد. پس تولید مواد اصلی خودش، یعنی همون اندورفین ها رو کم میکنه یا قطع میکنه. بدن شما به این وضعیت عادت میکنه و گیرنده ها همیشه منتظر ماده هستن. سیستم گوارش، سیستم عصبی و مرکز تنفستون بر اساس حضور ماده تنظیم میشن. حالا ماده رو بردارید. بدن میمونه و با گیرنده هایی و سیستم هایی که دیگه نمیتونن خودشون به تنهایی کار کنن. برخلاف ترک الکل یا بنزودیازپین ها، ترک تریاک و مشتقاتش به ندرت میتونه باعث مرگ مستقیم بشه. قلب از کار نمیافته، تشنج نمی کنید و مغز دچار روانپریشی نمیشه. اما چرا میگیم فلج کننده است؟ چون علائم انقدر شدیدن و طاقت فرسان که ممکنه نتونید آب بخورید، نتونید بخوابید و نتونید تصمیم بگیرید. این ناتوانی میتونه غیر مستقیم شما رو در معرض خطر قرار بده. مثلا از بیابی یا از بیخوابی چند روزه که باعث بشه سیستم ایمنیتون فرو بریزه. تو روز اول، یعنی 6 تا 12 ساعت بعد از آخرین مصرف، احساس خستگی مفرط، آبریزش بینی و چشم، خمیازه کشیدن‌های مکرر و تعریق خفیف ایجاد میشه. این علائم شبیه آنفولانزای خفیفن و یه اشتباه رایج رخ میده. فرد فکر میکنه سرما خورده و درمان اشتباهی رو میگیره. روز دوم، یعنی 24 تا 48 ساعت بعد از آخرین مصرف، بیقراری شدید، گشاد شدن مردمک‌های چشم، گرگرفتگی و لرز، درد عضلانی و استخوانی و بیخوابی ایجاد میشن. روز سوم، یعنی 48 تا 72 ساعت بعد از آخرین مصرف، اوج علائم گوارشیه. اسهال آبکی شدید ایجاد میشه، استفراغ و دلپیشه هم ایجاد میشه. بی‌اشتهایی کامل، افزایش فشار خون و ضربان قلب و همینطور بیخوابی مطلق ایجاد میشه. یعنی اگه تا اینجا نخوابیدید، شاید ممکنه دیگه نتونید بخوابید. انزال خود به خودی تو مردان یا ارکشن دردناک به خاطر ترشح بیش از حد نورپینفرین هم رخ میده. روز 4 تا 7 علائم کم کم فروکش میکنن، اما اسهال و بیخوابی ممکنه بمونه. ضعف شدید، افسردگی و بی‌حوصلگی عمیق ایجاد میشه. روز 7 تا 14 علائم جسمی تقریباً از بین میرن، اما بیخوابی و اضطراب ممکنه ادامه داشته باشه. ولی ولع شدید برای مصرف دوباره تازه ایجاد میشه. اینا علائمی هستن که باید تحملشون کنید، اما با دارو کنترلشون کنید. درد عضلانی و استخوانی، تعریق و لرز، آبریزش بینی و چشم، خمیازه و بیقراری، اسهال و استفراغ تا زمانی که بتونید مایعات رو استفاده کنید و بیخوابی تا نهایتاً 48 ساعت. اما اینا علائم خطری هستن که هر وقت دیدیشون باید فوراً به پزشک مراجعه کنید. اسهال و استفراغ به حدی که حتی آب تو معده نمونه.
عدم دفع ادرار برای بیشتر از 12 ساعت، گیجی، منگی یا از حال رفتن‌های مداوم، درد قفسه سینه یا تپش قلب شدید بالای 130 تو حالت استراحت و یا تب بالای 38 درجه. برای کنترل درد از ایبوپروفن یا استامینوفن استفاده کنید. ایبوپروفن با دوز 400 میلی گرم هر 8 ساعت با حداکثر دوز 1200 میلی گرم استفاده بشه. تو مواردی که زخم معده فعال داشته باشید یا آسم حساس به آسپرین تو سابقتون باشه نباید استفاده بشه. عوارضش هم سوزش معده است که حتما باید با غذا استفاده بشه. استامینوفن با دوز 500 تا 1000 میلی گرم هر 6 ساعت با حداکثر دوز 4 گرم یعنی 4000 میلی گرم باید استفاده بشه. بیشتر از 4 گرم تو روز میتونه باعث نارسایی کبد بشه. اگه درد خیلی شدیده و ایبوپروفن و استامینوفن کافی نیستن، گاباپنتین با دوز 300 میلی گرم هر 8 ساعت یعنی تو شبانه روز 900 میلی گرم باید استفاده بشه. این دارو برای دردهای عصبی خیلی مفیده و میتونه درد استخوانی ترک رو هم کم کنه. عوارضش خواب‌آلودگی و گیجیه. برای کنترل اسهال از لوپرامید یا دیفنوکسیلات استفاده کنید. لوپرامید با دوز 4 میلی گرم بعد از اولین نوبت اسهال و بعدش 2 میلی گرم به ازای هر بار اسهال باید استفاده بشه. حداکثر دوز روزانه 16 میلی گرمه که حتما باید رعایت بشه، چون دوزهای بالای لوپرامید میتونه برای قلب سمی باشه و باعث آسیب قلبی بشه. اگه لوپرامید در دسترس نبود و تحت نظر پزشک، دیفنوکسیلات استفاده کنید با دوز 2.5 تا 5 میلی گرم هر 6 ساعت و حداکثر دوز روزانه 20 میلی گرم. این دارو یه اوپیویده، یعنی یه اوپیوید ضعیفه و ممکنه وابستگی ایجاد کنه. فقط تو موارد شدید و به صورت کوتاه مدت باید استفاده بشه. برای کنترل اضطراب از کلونیدین یا دیفنهیدرامین استفاده کنید. کلونیدین داروی اصلی تو ترک مواد افیونیه. مکانیسمش اینه که فشار خون رو کم میکنه و علائم فیزیکی ترک مثل تپش قلب، تعریق و لرز رو کاهش میده. دوز شروعش باید 0.1 میلی گرم هر 12 ساعت باشه و دوز معمولش تو ترک 0.1 تا 0.2 میلی گرم هر 8 ساعته. حداکثر دوز روزانش باید 0.6 میلی گرم باشه و یادتون نره فقط تحت نظر پزشک باید استفاده بشه. اگر فشار خون پایین دارید یعنی فشار زیر 90 یا ضربان قلب پایین دارید یعنی زیر 60 و یا نارسایی قلبی دارید نباید استفاده بشه. از عوارض مهم کلونیدین افت شدید فشار خونه، یعنی موقعی که بلند میشید دچار گیجی شدید یا منگی میشید. تو این حالت بهتره که دراز بکشید و دوز بعدی رو کم کنید. خشکی دهان و یبوست هم ممکنه ایجاد بشه. کلونیدین رو نباید با بتا بلوکرها یعنی همون پروپرانولول استفاده کنید، چون باعث افت شدید ضربان قلب و ایست قلبی میشه. همینطور با الکل به هیچ وجه نباید ترکیب بشه، چون افت فشار خون خطرناکی ایجاد میکنه. اگر کلونیدین در دسترس ندارید یا منع مصرف دارید، دیفنهیدرامین باید استفاده کنید با دوز 25 تا 50 میلی گرم هر 8 ساعت برای خواب و آرامش خفیف. عوارضش خواب‌آلودگی و خشکی دهانه. بیخوابی تو ترک مواد افیونی 2 تا بخش داره. یکی تو چند روز اول که به خاطر طوفان هورمونیه و یکی بعد از روز 7 که به خاطر افسردگی و به هم ریختگی ریتم شبانه روزیه. برای خواب تو هفته اول از کلونیدین استفاده کنید. یعنی دوز کلونیدین رو نزدیک خواب استفاده کنید، چون خودش خواب آوره. اگه کلونیدین کافی نبود از دیفنهیدرامین با دوز 50 میلی گرم قبل خواب استفاده کنید. تو مواردی که بیخوابی با اضطراب شدید همراهه، اگه دیاسپام یا لوراسپام در دسترس داشتید با دوز کم قبل خواب استفاده کنید. یعنی 2.5 تا 5 میلی گرم دیاسپام یا نیم تا 1 میلی گرم لوراسپام. برای خواب بعد از هفته اول ملاتونین 3 تا 5 میلی گرم قبل خواب باید استفاده بشه. برای تنظیم دوباره ریتم شبانه روزی ملاتونین خیلی تاثیرگذاره. خیلی از مصرف کننده ها فکر میکنن حمام آب داغ درد استخوان رو کم میکنه. این خیلی اشتباهه. حمام داغ باعث گشاد شدن عروق و افت فشار خون میشه. اگه همزمان کلونیدین مصرف میکنید فشار خون ممکنه به حدی بیفته که بیهوش بشید، مخصوصا تو حموم. اگه مجبورید حموم کنید آب ولرم باشه و زمان کوتاه و کسی بیرون باشه که اگه بیهوش شدید کمکتون کنه.
تو اوج اسهال و استفراغ مصرف کننده ممکنه از ترس استفراغ آب نخوره. این خیلی اشتباه مرگاوریه. باید جرعه و مداوم مایعات استفاده بشه. حتی اگه حالت تهوع هم داشته باشید. باید درد بکشم تا پاک بشم. این یه باور غلطه. تحمل بیدلیل درد نه تنها کمکی نمیکنه، بلکه بدن رو تخلیه میکنه و روند ترک رو طولانی تر میکنه. درد کنترل شده به بدن اجازه میده سریعتر به تعادل برسه. تریاک به مغز یاد داده بود که لذت و آرامش همیشه از بیرون میان. حالا که ماده نیست، مغز دیگه نمیتونه لذت تولید کنه. این یعنی افسردگی عمیق، بیمیل شدن به همه چیز و ولع شدید مصرف دوباره. تو این مرحله مصرف کننده ممکنه بگه من اصلا یادم رفته چطور باید خوشحال باشم. این یه پدیده زیست شناختیه، نه یه ضعف شخصیت. گیرنده های دوپامین تو مغز خاموش شدن و تا وقتی که دوباره راه نیفتن ممکنه هفته ها طول بکشه. احساس پوچی و بی‌لذتی کاملا طبیعیه. اگه تو این 2 هفته هر کدوم از این علائم رو دیدید، باید بلافاصله به پزشک یا مرکز درمانی مراجعه کنید. افکار خودکشی خیلی شایعه. مغز میگه اگه قراره همیشه اینطوری بمونم، پس بهتره که نمونم. عدم توانایی تو نگه داشتن مایعات برای بیشتر از 24 ساعت. درد قفسه سینه یا تنگی نفس، تب و لرز شدید هم یکی از علائم خطرناکه. تاری دید یا دوبینی مداوم و همینطور توهم. ترک تریاک و مشتقاتش کشنده نیست، اما اونقدر طاقت فرساست که ممکنه تسلیمتون کنه. با دارو درد رو کنترل کنید و با مایعات جون خودتون رو حفظ کنید و بدونید که بی‌لذتی و افسردگی شدید بخشی از فرایند و نشونه ضعف شما نیست. نشونه اینه که مغزتون داره دوباره یاد میگیره چطور خودش به تنهایی کار کنه. فراموش نکن ذهنتو تو این 2 هفته مدام التماس میکنه که تسلیم بشی. هر بار که تسلیم نمیشی، یه قدم به بازگشت به خودت نزدیکتر میشی. موفق باشی. تو این قسمت به متادون میپردازیم. این قسمت سوم از یه مجموعه 8 قسمتیه. اگه تریاک یا هروئین مصرف میکردید، بدن شما با مورفین و کدئین و ترکیبات مشابهش کار میکرد. اما متادون یه ماده کاملا متفاوته. یه اوپیوئید مصنوعی که تو دهه 1940 ساخته شده و بعدها برای درمان وابستگی به مواد افیونی به کار رفته. فرق اصلی متادون با تریاک تو اینه. متادون نه تنها به گیرنده های اوپیوئیدی میچسبه، بلکه اثرات دیگه‌ای هم داره که ترکش رو منحصر به فرد میکنه. تو ترک متادون شما با یه پدیده خاص روبرو هستید که شبیه ترک تریاک نیست. اگه تجربه ترک تریاک رو دارید و فکر میکنید ترک متادون هم مثل همونه، سخت تو اشتباهید و این اشتباه ممکنه باعث بشه که تسلیم بشید یا کار خطرناکی انجام بدید. نیمه عمر یعنی مدت زمانی که نصف دارو از بدن خارج میشه. حالا نیمه عمر مورفین حدود 2 تا 4 ساعته و نیمه عمر هروئین حتی کمتر. اما نیمه عمر متادون تو بعضی افراد به حدود 60 ساعت میرسه. یعنی 2 روز و نیم طول میکشه تا نصف متادون از بدن خارج بشه. حالا این یعنی چی؟ یعنی وقتی آخرین دوز متادون رو مصرف میکنید تا روزها بعد هنوز مقدار قابل توجهی از دارو تو خون شماست. پس علائم ترک دیرتر شروع میشه و آهسته تر پیش میره و خیلی طولانی تر باقی میمونه. روز اول تا سوم بعد از آخرین مصرف ممکنه هیچ علامت واضحی نداشته باشید. شاید احساس آرامش هم بکنید. بدن هنوز متوجه نشده که دارو قطع شده. روز 4 تا 7 علائم خفیف کم کم شروع میشن. بیقراری، تعریق، خمیازه و آبریزش بینی. روز 7 تا 14 اوج علائمه. اینجا جاییه که مصرف کننده تریاک تو روز سومش بود. اما مصرف کننده متادون تو روز 7 تا 14 تازه به اینجا میرسه. اسهال، استفراغ، درد استخوان، بیخوابی مطلق، اضطراب شدید ایجاد میشه. روز 14 تا 21 علائم جسمی کم کم فروکش میکنن. اما بیخوابی و افسردگی و بی‌لذتی ممکنه هفته‌ها ادامه پیدا کنه. تو ترک متادون 2 دسته علامت داریم که هر دوتاشون شدیدن. علائم جسمی مثل درد استخوان و عضله، مثل تریاک اما طولانی تر.
اسهال و دلپیچه بعضی وقتا شدیدتر از تریاک. تهوع و استفراغ، تعریق شبانه و گشاد شدن مردمک چشم هم ایجاد میشه. علائم روانی هم مثل اضطراب شدید و حمله‌های پنیک، بیقراری حرکتی، جوری که نتونید یه جا بند بشید، تحریک پذیری، جوری که از کوچکترین چیزی عصبانی بشید، افسردگی عمیق و یه ولع شدید برای مصرف دوباره ایجاد میشه. تو ترک متادون بیقراری روانی بعضی وقتا از درد جسمی بدتره. مصرف کننده میگه درد دارم ولی بدتر از اون یه جور بیتابی دارم. انگار باید از پوست خودم بیرون بزنم. این بیقراری به خاطر اثر متادون روی سیستم عصبیه. متادون روی گیرنده هایی که تو حافظه و یادگیری نقش دارن اثر میذارن. وقتی متادون قطع میشه این سیستم ها از تعادل خارج میشن و بیقراری شدیدی ایجاد میشه. برای کنترل علائم جسمی کلونیدین استفاده کنید. کلونیدین با دوز 1 دهم تا 2 دهم میلی گرم هر 8 ساعت با حد اکثر دوز 6 دهم میلی گرم باید استفاده بشه. نکته مهم اینه که تو ترک متادون به دلیل طولانی بودن این دوره ممکنه کلونیدین برای 10 تا 14 روز استفاده بشه. باید تو این دوره افت فشار خون رو جدی بگیرید. اگه سرگیجه داشتید دوز رو کم کنید. همینطور تو فشار خون پایین و ضربان قلب پایین نباید استفاده بشه. ایبوپروفن و استامینوفن هم برای دردهای استخوانی باید استفاده بشن. ایبوپروفن با دوز 400 میلی گرم هر 8 ساعت همراه با غذا باید استفاده بشه و حد اکثر دوزش 1200 میلی گرم تو روزه. استامینوفن هم با دوز 500 تا 1000 میلی گرم هر 6 ساعت باید استفاده بشه و حد اکثر دوزش 4 گرم تو روزه. گاباپنتین هم برای درد عصبی و بیقراری خیلی مفیده. با دوز 300 میلی گرم هر 8 ساعت باید استفاده بشه و حد اکثر دوزش 900 تا 1200 میلی گرم تو روزه. عوارضش میتونه خواب‌آلودگی شدید باشه. باید مراقب باشید با کلونیدین تداخل پیدا نکنه و فشار رو بیش از حد پایین نیاره. برای کنترل اسهال از لوپرامید استفاده کنید. لوپرامید با دوز 4 میلی گرم موقع اولین نوبت اسهال و بعدش 2 میلی گرم بعد از هر بار اسهال باید استفاده بشه و حد اکثر دوز روزانه 16 میلی گرمه. نباید بیشتر از 16 میلی گرم استفاده بشه چون برای قلب خطرناکه. برای کنترل بیقراری روانی و اضطراب از هیدروکسیزین استفاده کنید با دوز 25 تا 50 میلی گرم هر 8 ساعت. عوارض هیدروکسیزین خواب‌آلودگیه. البته میشه برای خواب هم استفاده کرد. برای بیقراری غیرقابل تحمل باید از دیاسپام استفاده بشه. البته در صورت نیاز شدید و تحت نظر پزشک. با دوز 2.5 تا 5 میلی گرم هر 12 ساعت و حد اکثر دوز 10 میلی گرم تو روز. حد اکثر 3 تا 5 روز باید استفاده بشه چون خودش وابستگی میاره. مصرف همزمان دیاسپام با کلونیدین باعث افت فشار شدید و خواب‌آلودگی بیش از حد میشه. اگه همزمان استفاده میکنید دوزها رو کنترل کنید و خیلی مراقب باشید. بیخوابی تو ترک متادون میتونه 10 تا 14 روز طول بکشه. این یعنی ممکنه یه هفته کامل نخوابید. بیخوابی طولانی باعث فرسودگی کامل سیستم عصبی میشه و آستانه تحمل رو به 0 میرسونه. برای خواب میتونید از دیفنهیدرامین 50 میلی گرم استفاده کنید قبل از خواب. اگه موثر نبود هیدروکسیزین 50 میلی گرم رو تست کنید. همینطور ملاتونین 3 تا 5 میلی گرم هم برای تنظیم ریتم شبانه روزی و ایجاد خواب خیلی مفیدن. اگه با همه اینها خوابتون نبرد باید با پزشک مشورت کنید چون ممکنه نیاز به داروی قوی تری باشه. بزرگترین اشتباه تو ترک متادون اینه که فکر کنید مثل تریاک 3 روزه تمام علائم شروع به کاهش میکنن. مصرف کننده روز اول و دوم حالش خوبه، خیال میکنه علائمی نداره. روز 4م که علائم شروع میشه فکر میکنه این اوجشه و فردا تموم میشه. روز 7م که تازه به اوج واقعی میرسه کاملا غافلگیر میشه و ممکنه تسلیم بشه. نتیجه این پیش‌فرض اشتباهی میشه که مصرف کننده یا به هر قیمتی به دنبال متادون میره یا برای تسکین سریع سراغ الکل یا داروهای دیگه میره. هفته دوم ترک متادون از هفته اول سخت‌تره. نه از نظر شدت علائم، از نظر روحی روانی. تو هفته اول بدن درگیره اما تو هفته دوم که هنوز علائم هست و خبری از پایان نیست ناامیدی تازه شروع میشه. مصرف کننده تو هفته دوم ممکنه بگه من دیگه طاقت ندارم. این ممکنه هیچ وقت تموم نشه.
اینجا جاییه که بیشترین خطر بازگشت به مصرف دوباره وجود داره. باید بدونید ترک متادون یه دوی ماراتونه، نه دوی سرعت. ترک متادون با ترک تریاک فرق داره. دیرتر شروع میشه، طولانی‌تر طول میکشه و بیقراری روانیش از درد جسمیش بدتره. تو این 2 هفته شما به صبر بیشتری نیاز دارید. نه به خاطر اینکه ضعیف‌ترید، بلکه به خاطر اینکه داروی متفاوتی رو مصرف میکردید. داروها رو منظم مصرف کنید، مایعات رو جدی بگیرید و بدونید که پایان هفته دوم برای شما تازه پایان اوجه، نه پایان کار. اگه این رو ندونید، ناامیدی شما رو میکشه، نه مواد. ترک متادون به تو ثابت میکنه که بدنت با زمان خودش پیش میره، نه با خواست تو. یا تسلیم این حقیقت میشی یا تسلیم مصرف دوباره مواد. موفق باشی. تو این قسمت سراغ شیشه یا آمفتامین میریم. این قسمت 4 از یه مجموعه 8 قسمتیه. شیشه یا متامفتامین یه محرک قوی سیستم عصبی مرکزیه. برخلاف تریاک سیستم رو آروم میکرد، شیشه مغز رو وادار به تخلیه انبارهای دوپامین میکنه. دوپامین همون ماده انتقال دهنده عصبیه که مسئول احساس لذت، پاداش، انگیزه و تمرکزه. وقتی شیشه مصرف میکنید، مغز شما در عرض چند دقیقه مقدار عظیمی دوپامین آزاد میکنه. چندین برابر بیشتر از اون چیزی که تو شرایط طبیعی تجربه میکنید. این یعنی یه احساس سرخوشی، انرژی بی‌پایان و اعتماد به نفس کاذب. اما این لذت یه بهای سنگین داره. مغز برای جبران این تخلیه گیرنده های دوپامین رو کم میکنه و تولید دوپامین رو کاهش میده. حالا که مصرف قطع شده، مغز شما دیگه دوپامین برای آزاد کردن نداره. گیرنده ها هم کم شدن. نتیجهش میشه فروپاشی کامل سیستم پاداش مغزی. سکوت دوپامینی یعنی مغز دیگه نمیتونه لذت ببره، انگیزه داشته باشه یا حتی احساس رضایت کنه. کوچکترین کارا مثل بلند شدن از رخت خواب، مسواک زدن و غذا خوردن غیر ممکن به نظر میرسن. این فقط افسردگی نیست. مصرف کننده احساس پوچی مطلق میکنه. انگار که مغزش مرده. هیچ چیز، نه غذا، نه رابطه جنسی، نه حتی یه خبر خوش باعث ایجاد کوچکترین لذتی نمیشه. این حالت اسمش آنهدونیاست و تو ترک شیشه شدیدترین شکل خودش رو نشون میده. 12 تا 24 ساعت اول بعد ترک خواب عمیق و طولانی خواهید داشت. بدن در حال جبران بیخوابی‌های دوران مصرفش و ممکنه 16 تا 24 ساعت به صورت مداوم بخوابید. بعد از بیدار شدن خستگی مفرط، بی‌حوصلگی مطلق، پرخوری به خصوص برای شیرین ایجاد خواهید داشت. مغز برای جبران دوپامین دنبال قند می‌گرده. همینطور ممکنه تحریک پذیری شدید هم داشته باشید و با کوچکترین حرف دیگران عصبانی بشید. روز 4 تا 7 بعد از ترک اوج افسردگی و بی‌لذتیه. بی‌انگیزگی کامل ایجاد میشه و حتی کارهای ضروری رو هم انجام نمیدید. خواب و آلودگی در طول روز ایجاد میشه و بیخوابی شبانه، یعنی ریتم شبانه روزی کاملا به هم میریزه. ولع شدید برای مصرف مجدد هم ایجاد میشه و مغز مدام پیام میده که یک بار مصرف کن تا حالم خوب بشه. افکار منفی تکرار شونده ایجاد میشه. احساس بی‌ارزشی، گناه و شکست مدام تو سرت تکرار میشه. روز 8 تا 14 خطر روانپریشی و نوسانات خلقی ایجاد میشه. افسردگی یکم بهتر میشه اما بی‌لذتی باقی میمونه. اضطراب و حملات پنیک ممکنه ظاهر بشن. اگه مستعد باشید ممکنه توهم و هذیان هم شروع بشه. نوسانات خلقی شدید هم ممکنه ایجاد بشه. یه لحظه آروم و لحظه بعد خشمگین یا ناامید میشید. افسردگی معمولی یه اختلال بالینی با علائم خاص خودشه. غمگینی، اختلال خواب و اشتها، کاهش انرژی که معمولاً هفته‌ها و ماه‌ها طول می‌کشه. اما افسردگی ترک شیشه یه پدیده زیست شیمیایی حاده. 24 تا 48 ساعت بعد از آخرین مصرف بی‌لذتی مطلق ایجاد میشه. تو افسردگی معمولی ممکنه یکم لذت ببرید اما تو ترک شیشه هیچ چیز، حتی یه لبخند ساده هم ایجاد نمیشه.
ولع همزمان هم ایجاد میشه، یعنی همراه با افسردگی میل شدید به مصرف دوباره دارید. مدت این افسردگی کوتاه‌تره. اگه مصرف نکنید این افسردگی بعد از 2 تا 4 هفته کم کم بهتر میشه، گرچه ممکنه ماه‌ها بی‌لذتی خفیف باقی بمونه. نکته مهم اینه که این افسردگی خطر خودکشی بالایی داره، نه به خاطر ناامیدی فلسفی، به خاطر اینکه مغز نمیتونه هیچ احساس مثبتی تولید کنه و مصرف کننده فکر میکنه تا ابد اینجوری باقی میمونه. سایکوز ناشی از مصرف شیشه زمانی رخ میده که مغز بیش از حد تحریک شده و ارتباط با واقعیتش قطع شده. تو ترک اگه مصرف کننده قبلا دوزهای بالا مصرف میکرده یا بیخوابی طولانی داشته، احتمال سایکوز وجود داره. نشونه‌های هشدار سایکوز میتونه توهمات شنیداری یا بینایی باشه. توهمات شنیداری یعنی صداهایی که دیگران نمیشنون. ممکنه 2 یا چند صدا با هم حرف بزنن یا درباره مصرف کننده نظر بدن یا بهش دستور بدن. توهمات بینایی هم یعنی دیدن چیزایی که وجود ندارن، مثل سایه‌ها، حشرات یا اشکال عجیب. هذیان هم میتونه وجود داشته باشه. هذیان یعنی باورهای غلط و ثابت. مثلا فکر میکنه دیگران قصد کشتنش رو دارن، همسرش بهش خیانت کرده یا نیروهای ماورایی کنترلش میکنن. پرخاشگری ناگهانی هم میتونه وجود داشته باشه، یعنی حمله به دیگران بدون دلیل واضح. این حالت همراه با گفتار نامرتب اکثرا، یعنی جملات بی ربط میشه، پریدن از یه موضوع به موضوع دیگه رخ میده. اگه هر کدوم از این علائم رو دیدید، یعنی سایکوز شروع شد و نیاز به مداخله فوری پزشکی وجود داره. تو ترک شیشه خواب از همه چیز مهمتره، چون مغز تو طول خواب فرصت پیدا میکنه دوپامین رو بازسازی کنه و سموم رو دفع کنه. بیخوابی تو مصرف کننده شیشه سریعا به سایکوز منجر میشه. گاهی وقتا بعد از 48 تا 72 ساعت بیخوابی کامل ممکنه روانپریشی پیش بیاد. اگه خوابتون نمیبره، درمان رو رها کنید و فقط روی خواب تمرکز کنید. بدون خواب هیچ داروی دیگه‌ای کار نمیکنه و احتمال سایکوز بالا میره. داروهای خواب‌آور و آرامبخش مثل دیفنهیدرامین و هیدروکسیزین میتونن کمک کننده باشن. دیفنهیدرامین با دوز 50 تا حداکثر 100 میلی گرم قبل خواب میتونه مفید باشه. البته تو موارد حساسیت یا آسم شدید نباید استفاده بشه. عوارضش هم خشکی دهان و خواب‌آلودگی میتونه باشه. هیدروکسیزین با دوز 25 تا 50 میلی گرم قبل خواب و حداکثر دوز 100 میلی گرم میتونه خیلی مفید باشه. برای اضطراب و خواب همزمان اثر میکنه. داروهای ضد افسردگی و تثبیت کننده خلق فقط باید با تجویز پزشک استفاده بشه. بوپروپیون تنها داروی ضد افسردگیه که بعضی وقتا تو ترک محرک‌ها میتونه مؤثر باشه. اما خطر تشنج رو تو مصرف کنندگان شیشه افزایش میده و نباید خودسرانه مصرف بشه. اگه تحریک پذیری شدید یا نوسانات خلقی دارید، ممکنه تحت نظر پزشک از والپرات استفاده کنید. نکته مهم اینه که اکثر داروهای ضد افسردگی معمولی مثل فلوکستین تو هفته اول ترک شیشه تأثیری ندارن و ممکنه بیقراری رو بدتر کنن. ملاتونین با دوز 3 تا 5 میلی گرم قبل خواب برای تنظیم ریتم شبانه روزی خیلی مفیده. منیزیم با دوز 200 تا 400 میلی گرم قبل خواب برای کاهش تنش عضلانی و کمک به خواب میتونه مفید باشه. ویتامین B کمپلکس هم روزی 1 قرص برای حمایت از سیستم عصبی حتما باید استفاده بشه. بنزودیازپین ها مثل دیازپام، کلونازپام یا لورازپام تو ترک شیشه میتونن مفید باشن، اما با یه خطر بزرگ همراهن. مصرف کننده شیشه ممکنه به سرعت بهشون وابسته بشه و بعد از ترک شیشه با ترک بنزودیازپین مواجه بشه که خودش میتونه خیلی خطرناک باشه. دیازپام با دوز 2.5 تا 5 میلی گرم هر 12 ساعت و حداکثر دوز 10 میلی گرم در روز باید استفاده بشه و لورازپام با دوز نیم تا 1 میلی گرم هر 12 ساعت و حداکثر دوز 2 میلی گرم در روز. این داروها تو اضطراب شدید غیرقابل کنترل، بیخوابی مقاوم به بعضی از داروها و همینطور پیشگیری از تشنج خیلی میتونن مفید باشن. تو مواردی که حساسیت قبلی وجود داشته باشه یا بیماریایی مثل نارسایی تنفسی یا میاستنی گراویس وجود داشته باشه نباید استفاده بشه. همینطور به هیچ وجه با الکل نباید ترکیب بشه. مدت مصرف باید بین 5 تا 7 روز باشه و با دوز پایین. اگه بیشتر مصرف بشه میتونه وابستگی ایجاد کنه.
اگه هر کدوم از این موارد پیش اومد دیگه نباید تو خونه بمونی و باید به یه مرکز درمانی یا پزشک مراجعه کنید. سایکوز فعال همراه با توهم و هذیان، افکار یا برنامه ریزی برای خودکشی، بیخوابی شدید بیشتر از 72 ساعت علیرغم مصرف داروهای خواب‌آور، پرخاشگری غیر قابل کنترل که اطرافیان رو به خطر میندازه و امتناع کامل از آب و غذا همراه با افت شدید انرژی. شیشه به مصرف کننده یه احساس کاذب میداد. من همه کارم، میتونم بی نهایت کار کنم، نیازی به خواب و استراحت ندارم. این احساس کنترل مطلق و توانایی فرابشری برای کسایی که تو زندگی واقعی احساس ضعف یا بی کنترلی دارن خیلی وسوسه کننده است. تو ترک این من قوی فرو میریزه. مصرف کننده حالا با یه واقعیت تلخ روبرو میشه. من نه تنها قوی و کنترل کننده نیستم، بلکه برعکس کاملا از کار افتادم. حتی نمیتونم بلند شم یه لیوان آب بخورم. این شکاف بین خیال قدرت الکی و واقعیت درموندگی تو زندگیش منجر به یه شرم عمیق و سرزنش میشه که خودش ولع مصرف مجدد رو تشدید میکنه. تو این 2 هفته مصرف کننده باید قبول کنه که هیچ کنترلی نداره و بدن و مغزش مستقل از نیاز و خواست اون عمل میکنه. پذیرش این ضعف اولین قدم برای بازسازی یه من واقعیه، نه یه سوپرمن خیالی. ترک شیشه یه طوفان عصبی شیمیاییه و خواب اولویت مطلق شما تو این طوفانه. اگه نخوابید سایکوز یا روانپریشی پیش میاد. تو این طوفان افسردگی و بی‌لذتی بخشی از فرایند طبیعیه و نشونه اینه که مغز در حال بازسازیه، نه اینکه برای همیشه خراب شده. داروها کمک کنندن، نه نجات دهنده. اگه سایکوز یا افکار خودکشی سراغت اومد، بستری شدن خیلی واجبه. شیشه به تو یاد داد که میتونی هر کاری بکنی. حالا تو ترک مغزت به تو یاد میده که هیچ کاری نمیتونی بکنی. و حقیقت یه جایی بین این دوتاست. جایی که باید آدم شدن رو از صفر یاد بگیری. موفق باشی. تو این قسمت به الکل میپردازیم. این قسمت 5 از یه مجموعه 8 قسمتیه. احتمالا شما هم فکر میکنید که ترک الکل مثل ترک تریاک یا شیشه است. فقط یه دوره سخت که باید رد بشه. اما این یه باور غلطه که میتونه باعث آسیب جدی بشه. ترک الکل تنها نوع ترکیه که میتونه به یه فرد کاملا سالم در عرض 48 تا 72 ساعت آسیب جدی وارد کنه. آمار میگه از هر 5 نفری که دچار عوارض ترک الکل میشن، 1 نفر ممکنه جونش رو از دست بده، حتی با درمان. بدون درمان این آمار به 15 تا 35% مصرف کننده ها میرسه. الکل برخلاف تصور رایج یه ماده ساده نیست. الکل تو مغز روی 2 تا سیستم اصلی اثر میذاره. اول گیرنده هایی به اسم گابا رو تحریک میکنه. گابا ماده‌ایه که مثل ترمز مغز عمل میکنه. آرام بخش، خواب آور و ضد اضطراب. وقتی الکل میخورید این ترمز رو فعال میکنید و احساس آرامش پیدا میکنید. سیستم دوم گیرنده هایی به اسم گلوتامات رو مهار میکنه. گلوتامات برعکس گاباست، محرک و فعال کننده. پس الکل هم ترمز رو میکشه و هم پدال گاز رو مهار میکنه. نتیجه میشه آرامش عمیق. حالا اگه ماه‌ها و سالها الکل مصرف کنید، مغز خودش رو با این وضعیت تطبیق میده. یعنی چیکار میکنه؟ تعداد گیرنده های گابا رو کم میکنه چون فکر میکنه محرک خارجی همیشه وجود داره و تعداد گیرنده های گلوتامات رو زیاد میکنه تا اثر مهار الکل رو جبران کنه. و حالا که مصرف قطع شده، ترمز دیگه تحریک نمیشه و گیرنده هاش هم کم شده. از طرف دیگه پدال گاز حالا تا انتها آزاد شده و گیرنده هاش هم زیاد. نتیجه میشه یه طوفان کامل تو مغز. مغز مثل موتوری کار میکنه که ترمز نداره و پدال گاز تا آخر فشرده شده. این یعنی تشنج، روانپریشی و حتی مرگ. 6 تا 12 ساعت بعد از آخرین مصرف، لرزش دست، تعریق، تپش قلب، اضطراب، بیخوابی و تهوع و استفراغ ایجاد میشن. شاید این علائم شبیه ترک مواد دیگه باشن، اما اینا یه هشدار اولیه برای اتفاقای بعدی هن. 24 تا 48 ساعت بعد از آخرین مصرف، افزایش شدید علائم پیش میاد.
فشار خون بالا، ضربان قلب بالای 100 و احتمال تشنج. این تشنج‌ها معمولاً از نوع تونیک کلونیکه، یعنی همراه با اسهال رفتن و انقباض شدید عضلاته و ممکنه چندین بار تکرار بشه. 48 تا 72 ساعت بعد از آخرین مصرف اوج خطر دلیریومه. توهمات دیداری مثل دیدن حشرات و حیوانات یا توهمات لمسی مثل احساس حرکت یک چیزی روی پوست ممکنه پیش بیاد. گیجی شدید، عدم اطلاع از زمان و مکان، تب بالا بعضی وقتا تا 40 درجه، همینطور بیخوابی مطلق، تحریک پذیری شدید و پرخاشگری هم ممکنه از علائم باشه. 72 تا 96 ساعت علائم کم کم فروکش میکنن، اما خستگی مفرط و ضعف شدید تا هفته ها ادامه پیدا میکنه. اگه هر کدوم از این علائم رو تو خودتون یا فردی که مراقبش هستید دیدید، یعنی وقت کمه و فوراً باید پیش یک پزشک یا مرکز درمانی مراجعه کنید. تب بالای 38.5 درجه که میتونه نشونه التهاب مغزی و خطر مرگ باشه. ضربان قلب بالای 120 تو حالت استراحت. فشار خون بالای 160 روی 100 که با دارو هم کم نمیشه و حتی یک بار تشنج از علائم خیلی خطرناکه. توهمات دیداری یا شنیداری، مخصوصا اگه ترسناک باشن. گیجی شدید، جوری که فرد نمیدونه کجاست، اسمش رو فراموش میکنه یا با اشیای خیالی صحبت میکنه. بیخوابی مطلق بیشتر از 48 ساعت با وجود خستگی شدید و مصرف دارو و یا استفراغ مداوم که مانع خوردن مایعات بشه. فراموش نکنید اگه این علائم رو دیدید، ترک سرپایی دیگه جواب نمیده و فوراً باید بستری بشید. تو ترک الکل بنزودیازپین ها تنها داروی نجات بخش هستن، چون روی همون گیرنده هایی اثر میکنن که الکل تحریکشون میکنه. بنزودیازپین جایگزین الکل میشه و از طوفان مغزی جلوگیری میکنه. بدون بنزودیازپین هیچ داروی دیگه‌ای نمیتونه از تشنج و مرگ تو ترک الکل جلوگیری کنه. مسکن‌ها، داروهای ضد روانپریشی و خواب‌آورهای معمولی نه تنها کافی نیستن، حتی ممکنه شرایط رو بدتر کنن. دیازپام یا همون والیوم با دوز 10 تا 20 میلی گرم هر 2 تا 4 ساعت تو 24 ساعت اول باید شروع بشه و در نهایت به دوز 5 تا 10 میلی گرم هر 6 تا 8 ساعت رسونده بشه. حد اکثر دوز روزانه تا 120 میلی گرم تو روزهای اوله، البته فقط تحت نظر پزشک. تو روزهای اول دوز باید بر اساس شدت علائم تنظیم بشه. اگه فرد لرزش شدید داره یا بیقراره، دوز بعدی رو میتونید زودتر بدید. اگر سن بالاست یا مشکل کبدی دارید، لوراسپام بهتره چون وابسته به کبد نیست، با دوز 1 تا 2 میلی گرم هر 4 تا 6 ساعت و حد اکثر دوز روزانه 8 تا 10 میلی گرم. کلوردیازپوکساید اگه در دسترس باشه، انتخاب اول تو خیلی از پروتکل هاست، با دوز 50 تا 100 میلی گرم هر 6 تا 8 ساعت و حد اکثر دوز روزانه 400 میلی گرم. نکته حیاتی اینه که تو ترک الکل دوز کافی مهمتر از دوز کمه. اگه دوز بنزودیازپین کافی نباشه، فرد تشنج میکنه و ممکنه وارد دلیریوم بشه. تو مواردی مثل حساسیت شدید قبلی یا بیماریایی مثل نارسایی تنفسی پیشرفته یا میاستنی گراویس نباید بنزودیازپین استفاده بشه و به هیچ عنوان همراه با الکل هم نباید استفاده بشه. اگه فرد هنوز الکل تو خونش داره، بنزودیازپین ممکنه باعث ایست تنفسی بشه. مصرف کننده های الکل دچار کمبود شدید ویتامین B1 یا همون تیامین هستن، چون الکل جذب این ویتامین رو مختل میکنه و از یه طرف دیگه مصرف کننده معمولاً تغذیه مناسبی هم نداره. اگه به یه فرد با کمبود تیامین قند بدید، مثلا آبقند یا سرم دکستروز، چون قند برای سوخت و ساز نیاز به تیامین داره، تو نبود تیامین قند مصرف میشه و محصولات جانبی سمی تولید میکنه که ممکنه به مغز آسیب بزنه. این آسیب اسمش سندرم ورنیک کورساکوفه، یه نوع زوال عقل دائمی که با گیجی، عدم تعادل و فراموشی همراهه. پروتکل درست اینه که اول تیامین تزریقی یا خوراکی بدید. 30 دقیقه صبر کنید. اگر نیاز به قند بود، قند استفاده کنید.
تیامین به صورت تزریقی با دوز 100 تا 200 میلی گرم روزانه، ترجیحاً به صورت تزریق عضلانی یا وریدی میتونه استفاده بشه. در شکل خوراکی هم 300 میلی گرم روزانه، یعنی 3 بار در روز 100 میلی گرم باید استفاده بشه. حداقل برای 3 تا 5 روز اول ترک و تا 2 هفته هم ادامه بدید. فرد مصرف کننده تو ترک الکل ممکنه ناگهان تشنج کنه یا ناگهان بیهوش بشه یا در اثر توهم از خونه فرار کنه یا به خودش آسیب بزنه. پس نباید هیچ وقت اونو تنها بذارید، به خصوص تو روز دوم تا پنجم بعد از ترک. یکی از اشتباه‌های مهم تو ترک الکل استفاده از دیفنهیدرامین برای خوابه. دیفنهیدرامین که تو قرص‌های خواب هم به صورت معمولی وجود داره، برای ترک الکل مضره. این دارو آستانه تشنج رو پایین میاره و ممکنه باعث تشنج بشه. هیچ وقت تو ترک الکل از دیفنهیدرامین استفاده نکنید. مصرف داروهای گیاهی و آرامبخش‌های سنتی هم یکی از اشتباه‌های رایجه. سنبل‌الطیب، گلگاو زبان و چیزهای شبیه به این تو ترک الکل بی‌اثر و بعضی وقتا خطرناک هستن، چون اونها نمیتونن از تشنج جلوگیری کنن و فقط وقت و کبد رو تلف میکنن. بعضی خانواده‌ها فکر میکنن 24 ساعت اول سخت‌ترین قسمته و بعد اون میتونن دارو رو قطع کنن. این خیلی اشتباهه. خطر دلیریوم تا روز پنجم ادامه داره. دوره درمان با بنزودیازپین هم معمولاً 5 تا 7 روز طول میکشه و قطع دارو باید به صورت تدریجی باشه، نه ناگهانی. اگه هر کدوم از این شرایط وجود داشت، ترک سرپایی ممنوعه و فرد حتما باید به یه مرکز درمانی مراجعه کنه. سابقه قبلی دلیریوم یا تشنج، تب بالای 38 درجه، ضربان قلب بالای 120 تو حالت استراحت، فشار خون بالای 160 روی 100 که با دارو هم کنترل نمیشه، سن بالای 60 سال، بیماری کبدی پیشرفته مثل سیروز یا هپاتیت، کم آبی شدید یا عدم توانایی خوردن مایعات، سابقه مصرف همزمان بنزودیازپین با مواد دیگه یا توهم و گیجی حتی در حد خفیف. اگه این علائم رو دیدید اما امکانات بستری ندارید، مثلا تو شرایط بحرانی، باید فرد رو شبانه روز تحت نظر داشته باشید و دوزای منظم بنزودیازپین استفاده کنید و آماده باشید اگه تشنج کرد راه هواییش رو باز نگه دارید و به اورژانس برسونید. ترک الکل مثل ترک هیچ ماده دیگه ای نیست. اینجا بحث رنج و درد نیست، بحث زندگی و مرگه. الکل تنها ماده‌ایه که قطع ناگهانیش میتونه یه فرد سالم رو در عرض 3 روز بکشه. اگه الکل مصرف میکردی و حالا دسترسی نداری، ترک رو سرسری نگیر. بنزودیازپین تنها نجات دهندته. تیامین رو فراموش نکن و اگه تب یا توهم یا تشنج اومد، دیگه وقت خونه موندن نیست و باید بستری بشی. یادت باشه الکل تا حالا به تو آرامش داده، حالا که نیست میخواد جونت رو بگیره و تو باید جلوشو بگیری. موفق باشی. تو این قسمت سراغ بنزودیازپین ها میریم. این قسمت 6 از یه مجموعه 8 قسمتیه. بنزودیازپین ها دسته‌هایی از داروها هستن با نام‌های تجاری مختلف، مثل دیاسپام یا همون والیوم، آلپرازولام یا زاناکس، کلوناسپام، لوراسپام، اوگزاسپام و 10 ها اسم دیگه. این داروها تو پزشکی برای درمان اضطراب، بیخوابی، تشنج و بعضی وقتا شل کردن عضلات استفاده میشن. حالا خطر این داروها چیه؟ برخلاف تصور رایج که فکر میکنن دارویی که توسط دکتر تجویز بشه بی خطره، بنزودیازپین ها وابستگی شدید جسمی و روانی ایجاد میکنن و ترک اونها یکی از ترک‌هاییه که میتونه منجر به آسیب جدی و حتی مرگ بشه. اگر روزی تو شرایط بحران قرار گرفتید و دسترسی به بنزودیازپین نداشتید، باید دقیقاً بدونید با چه چیزی روبرو هستید. این مسئله اصلاً شوخی بردار نیست. مصرف کننده های بنزودیازپین فکر میکنن این داروها بی خطرن، چون اول توسط پزشک تجویز میشن. خیلی ها سالها برای اضطراب یا بیخوابی نسخه گرفتن و فکر میکنن چون دارو توسط دکتر تجویز شده اعتیاد نداره. دومین مورد اینه که قطعشون عوارض فوری نداره. برخلاف الکل که فردا صبحش لرزش دست شروع میشه، بنزودیازپین ها با نیمه عمر طولانی تر علائم ترک رو دیرتر نشون میدن. ممکنه مصرف کننده چند روز اول حالش خوب باشه و فکر کنه من وابسته نشدم.
و مورد سوم در دسترس بودن راحتشونه. این داروها تو خیلی از خونه ها هست و مصرف طولانی مدت اونها هم عادی شده. اما واقعیت اینه که بنزودیازپین ها بعد از 3 تا 6 هفته مصرف منظم وابستگی جسمی ایجاد میکنن و بعد از 6 ماه مصرف روزانه قطع ناگهانیشون میتونه منجر به تشنج و حتی مرگ بشه. بنزودیازپین ها دقیقاً مثل الکل روی گیرنده های گابا اثر میکنن. همون گیرنده هایی که حکم ترمز مغز رو دارن. اونا به این گیرنده ها میچسبن و اثر گابای طبیعی رو تقویت میکنن. نتیجه میشه آرامش، خواب‌آلودگی و کاهش اضطراب. مغز بعد از یه مدت به این وضعیت عادت میکنه. حالا چیکار میکنه؟ تعداد و حساسیت گیرنده های گابا رو کم میکنه. حالا اگه دارو ناگهان قطع بشه، مغز میمونه با گیرنده های کم و بی اثر، در حالی که محرکی هم برای تحریک اونها وجود نداره. نتیجه میشه ترمز مغز تقریبا به 0 میرسه. مغز بدون ترمز کار میکنه. این یعنی اضطراب شدید، بیخوابی مطلق و در نهایت تشنج. حالا چرا قطع ناگهانی بنزودیازپین ها یه فاجعه است؟ این قطع ناگهانی میتونه باعث ایجاد یه سری از اتفاقات بشه. اولین مورد تشنجه، معمولا 24 تا 72 ساعت بعد از آخرین مصرف. این تشنج میتونه به صورت مکرر و یا طولانی ایجاد بشه که خطرناک و کشنده است. سایکوز هم به صورت توهمات دیداری، شنیداری، هذیان‌های پارانویدی و گیجی شدید ایجاد میشه. دلیریوم شبیه دلیریوم ترک الکل هم ایجاد میشه. تب، تعریق شدید، ضربان قلب بالا و فشار خون ناپایدار هم پیش میاد. اضطراب برگشتی هم ایجاد میشه، یعنی اضطرابی چند برابر شدیدتر از قبل مصرف. بیخوابی کشنده به صورت بیخوابی مطلق چند روزه هم پیش میاد که خودش آستانه تشنج رو پایین میاره. تو شرایط بحران اگه بنزودیازپین‌های مختلفی مصرف می‌کردید، باید همشون رو به یه دارو تبدیل کنیم و بهترین گزینه دیاسپامه. حالا چرا دیاسپام؟ دیاسپام نیمه عمر طولانی داره، 20 تا 80 ساعت. به خاطر همین قطعش آرومتره. به راحتی دوزبندی میشه و در دسترس ترین بنزودیازپینه. به ازای هر نیم تا 1 میلی گرم آلپرازولام، نیم میلی گرم کلوناسپام، 1 تا 2 میلی گرم لوراسپام، 15 تا 30 میلی گرم اوگزاسپام، 10 تا 20 میلی گرم تماسپام و یا 25 میلی گرم کلوردیاسپوکساید میشه 10 میلی گرم دیاسپام استفاده کرد. یعنی اگر روزانه 2 میلی گرم کلوناسپام مصرف می کردید، باید الان 40 میلی گرم دیاسپام استفاده کنید. نکته مهم اینه که این تبدیل ها به صورت تقریبی هستن و باید با دوز پایین شروع بشن. هدف اینه که علائم ترک شدید ایجاد نشه، نه اینکه فرد احساس آرامش کامل بکنه. کاهش بنزودیازپین ها باید به صورت تدریجی باشه و هیچ وقت به صورت ناگهانی قطع نشن. تو هفته اول دوز رو باید به 75% دوز اولیه برسونید. یعنی اگر روزی 40 میلی گرم دیاسپام استفاده می کردید، الان باید 30 میلی گرم استفاده کنید. تو هفته دوم به 50% دوز اولیه برسونید. یعنی از 40 به 20. تو هفته سوم به 25% دوز اولیه. یعنی به 10 میلی گرم و در هفته چهارم به 12.5% برسونید. یعنی حدود 5 میلی گرم در روز و در نهایت تو هفته پنجم میشه مصرف رو به صورت کامل قطع کرد. نکته مهم اینه که اگه تو هر مرحله علائم ترک شدید داشتید، همون دوز رو یه هفته دیگه ادامه بدید و بعدش کاهش بعدی رو با شیب کمتر انجام بدید. مثلا 10% تو هر هفته. موقع کاهش تدریجی بنزودیازپین این علائم طبیعی هستند. اضطراب خفیف تا متوسط، بیخوابی شب‌های اول، تحریک پذیری، تپش قلب، تعریق شبانه و کابوس‌های شبانه. این علائم نشونه اینن که مغز در حال تطبیقه. ناخوشاینده اما خطرناک نیست. ولی علائم خطرناکی که باید با دیدنشون فوراً به پزشک مراجعه کنید شامل این مواردن: تشنج حتی 1 بار،
توهم یعنی دیدن یا شنیدن چیزهای غیر واقعی. گیجی شدید یعنی نشناختن اطرافیان، ندونستن زمان و مکان. ضربان قلب بالای 130 تو حالت استراحت. فشار خون بالای 160 روی 100. تب بالای 38 درجه و یا افکار خودکشی یا آسیب به خود یا دیگران. اگه این علائم ظاهر شد یعنی کاهش خیلی سریع بوده یا بدن توان تطبیق رو نداره. باید دوز رو به سطح قبلی برگردونید و با شیب آهسته تر پیش برید. اضطراب برگشتی یکی از بدترین بخش‌های ترک بنزودیازپینه. این فقط اضطراب نیست، یه طوفان وحشتناکه. مصرف کننده احساس میکنه دنیا داره فرو میریزه، قلبش از سینه بیرون میزنه و هر لحظه ممکنه جونش رو از دست بده. حالا چرا اینقدر این وضعیت شدیده؟ چون مغز سالها با دارو آروم شده و حالا بدون دارو سیستم هشدار مغز بیش از حد فعال شده. در واقع این یه پدیده زیست شناختیه، نه یه ضعف شخصیت. حالا چی کار باید کرد؟ باید بدونید که این اضطراب از مواد شیمیایی مغز میاد، نه از یه واقعیت بیرونی. تکنیک‌های ساده تنفسی مثل دم عمیق و بازدم آهسته هم میتونن کمک کننده باشن. اگه اضطراب غیر قابل تحمل شد و تو برنامه کاهش بنزودیازپین بودید، شاید لازم باشه دوز فعلی رو یه هفته دیگه هم ادامه بدید و کاهش ندید. هیچ وقت، تکرار میکنم، هیچ وقت برای کنترل اضطراب به الکل پناه نبرید. فاجعه ایجاد میکنه. یکی از اشتباهات رایج قطع ناگهانی مصرف به خاطر ترس از اعتیاده. خیلیا وقتی میفهمن معتاد شدن از روی ترس یا شرم دارو رو یهویی قطع میکنن. این یه اشتباه خیلی بزرگه. اشتباه دوم مصرف الکل برای آرامشه. الکل روی همون گیرنده ها اثر میکنه اما کوتاه اثره و بعد از اتمام اثر علائم ترک شدیدتر برمیگردن. همین ترکیب الکل و بنزودیازپین میتونه باعث ایست تنفسی بشه. اشتباه سوم نادیده گرفتن علائم خطره. تشنج کردم ولی خوب شدم. این فکر خیلی خطرناکه. هر بار تشنج به مغز آسیب میزنه و دفعه بعد ممکنه تشنج قطع نشه. کاهش سریع دوز دارو برای زودتر تموم شدن هم یکی از اشتباهات رایجه. خیلیا فکر میکنن هرچه سریعتر دوز رو کم کنن زودتر خلاص میشن. اما کاهش سریع باعث شکست درمان و برگشت به دوز بالاتر میشه. آهسته و پیوسته برنده است. مصرف گیاهان آرامبخش هم یکی از اشتباهات رایجه. گیاهایی مثل سنبلات طیب، گل ساعتی یا کاوا روی گابا اثر میکنن و میتونن روند ترک رو پیچیده کنن. تو دوره ترک از اونا استفاده نکنید. بنزودیازپین به مصرف کننده یه هدیه موقتی داده بود. توانایی زندگی با اضطراب بدون اینکه اون رو حس کنه. مثل یه بی‌حس کننده روانی. حالا که دارو نیست، فرد مصرف کننده نه تنها با اضطراب روبرو شده، بلکه اضطرابی چند برابر شدیدتر رو تجربه میکنه. حالا بدون هیچ بی‌حسی. این لحظه‌ایه که مصرف کننده میفهمه من یاد نگرفتم با اضطراب زندگی کنم. من فقط یاد گرفتم اون رو بی‌حس کنم. حالا تو ترک فرصت یا اجبار یادگیری این مهارت پیش اومده. اما این یادگیری زمان میخواد و تو 2 هفته اول تو فقط باید زنده بمونی یا از تشنج جلوگیری کنی. یادگیری مقابله با اضطراب برنامه بعدیته. وقتی مغز از این طوفان بیرون اومد. ترک بنزودیازپین رو جدی بگیر. قطع ناگهانی واقعاً کشنده است. نه شوخی داره و نه اغراق. اگه مصرف کننده این داروها هستی، باید تدریجی کمشون کنی. با دیاسپام جایگزین کن، جدول کاهش رو رعایت کن و علائم خطر رو بشناس. اضطراب برگشتی هم بخشی از راهه. تحملش کن. اما با داروهای دیگه و تکنیک‌های تنفسی مدیریتش کن. فراموش نکن قرصی که سالها به تو آرامش میداد، حالا باید برای زنده موندن استفادهش کنی. نه برای لذت. برای اینکه مغزت یاد بگیره خودش آروم بشه. موفق باشی. تو این قسمت سراغ گل یا ماریجوانا میریم. این قسمت 7 از یه مجموعه 8 قسمتیه. بیاین با یه سوال صریح شروع کنیم. آیا کانابیس یا همون گل، ماریجوانا یا حشیش وابستگی ایجاد میکنه؟ پاسخ کوتاه و قطعیش اینه که بله. اما نه مثل الکل یا بنزودیازپین که قطع ناگهانیش کشنده باشه و نه مثل تریاک که بدن رو فلج کنه.
وابستگی به کانابیس توی دسته متفاوت قرار میگیره. حدود 30 تا 50% مصرف کنندگان منظم، یعنی کسایی که چند بار در هفته و یا روزانه مصرف میکنن، بعد از قطع علائم ترک رو تجربه میکنن و هرچه میزان مصرف بالاتر و مدت طولانی تر باشه، شدت علائم هم بیشتره. پس اگه کسی به شما میگه که کانابیس اعتیاد نداره، یه حرف اشتباه رو داره میزنه. این ماده وابستگی داره، اما باید بدون بزرگنمایی و کوچک‌نمایی دربارش درست و علمی حرف زد. علائم ترک کانابیس معمولاً 24 تا 72 ساعت بعد از آخرین مصرف شروع میشن. حدود روز 2 تا 6 به اوج میرسن و تا 2 هفته ممکنه طول بکشن. هرچند برخی علائم خفیف مثل بیخوابی یا تحریک پذیری بعضی وقتا تا 1 ماه هم باقی میمونن. سردرد، تعریق شبانه، لرز یا گرگرفتگی، درد شکمی خفیف، کاهش اشتها و یا تهوع، همینطور به ندرت استفراغ شدید از علائم جسمی هستند. علائم روانی هم شامل بیخوابی و خوابهای واضح و کابوسهای شدیده. تحریک پذیری و پرخاشگری، اضطراب، افسردگی خفیف تا متوسط، بیقراری و بیتابی و ولع شدید مصرف مجدد از علائم روانی ترک کانابیسه. بیخوابی تو ترک کانابیس فقط یه علامت نیست، بلکه محور اصلیه که بقیه علائم رو تغذیه میکنه. چون کانابیس روی سیستم اندوکانابینوئید مغز اثر میکنه که تو تنظیم خواب یه نقش حیاتی داره. مصرف مزمن کانابیس باعث میشه مغز وابسته به ماده برای رفتن به خواب بشه. وقتی ماده قطع میشه، مغز دیگه نمیتونه چرخه خواب رو تنظیم کنه و نتیجه این میشه که به سختی فرد به خواب میره و چند بار بیدار میشه و صبح کاملا خسته از خواب بلند میشه، جوری که انگار اصلا نخوابیده. بیخوابی به نوبه خودش باعث تشدید تحریک پذیری، اضطراب و افسردگی میشه. همینطور آستانه تحمل رو پایین میاره و ولع مصرف مجدد رو افزایش میده. پس اگه بتونید خواب رو مدیریت کنید، بقیه علائم خود به خود قابل تحمل تر میشن. تو ترک کانابیس برخلاف الکل یا بنزودیازپین نیازی به داروهای قوی و پرهزینه نیست. هدف اینه که فقط علائم رو قابل تحمل کنیم، نه اینکه کاملا حذف کنیم. برای بیخوابی از ملاتونین، دیفنهیدرامین و یا هیدروکسیزین استفاده کنیم. ملاتونین با دوز 3 تا 5 میلی گرم 1 ساعت قبل از خواب باید استفاده بشه. حد اکثر دوزش 10 میلی گرمه، اما دوزهای بالاتر لزوماً مؤثرتر نیستن. نکته مهم اینه که ملاتونین برای تنظیم ریتم شبانه روزی خیلی مفیده، نه به عنوان یه قرص خواب قوی، پس انتظار معجزه نباید داشته باشید. دیفنهیدرامین با دوز 25 تا حد اکثر 50 میلی گرم قبل خواب هم میتونه مفید باشه. تو مواردی که حساسیت قبلی به ماده وجود داشته باشه و یا آسم شدید و یا گلوکوم وجود داشته باشه، دیفنهیدرامین نباید استفاده بشه. عارضه اصلیش هم خواب‌آلودگی صبحگاهیه. اگه فردا صبح باید کار مهمی انجام بدید، با احتیاط مصرف کنید. هشدار مهم اینه که مصرف طولانی مدت این ماده باعث تحمل میشه، یعنی حد اکثر 1 تا 2 هفته باید استفاده بشه. اگه اضطراب شبانه شدیده، هیدروکسیزین میتونه مفید باشه با دوز 25 میلی گرم قبل خواب که هم میتونه به خواب کمک کنه و هم به اضطراب. در واقع برای اضطراب و تحریک پذیری شدید روزانه هم هیدروکسیزین با دوز 25 میلی گرم هر 8 ساعت تا حد اکثر دوز 100 میلی گرم کاملا قابل استفاده است و تنها عارضش خواب‌آلودگیه. برای سردرد و دردهای خفیف هم استامینوفن با دوز 500 میلی گرم هر 6 ساعت و ایبوپروفن با دوز 400 میلی گرم هر 8 ساعت همراه با غذا باید استفاده بشه. برای تهوع میتونید از زنجبیل استفاده کنید. چای زنجبیل یا قرص زنجبیل 250 تا 500 میلی گرم هر 6 ساعت میتونه مفید باشه. همینطور ویتامین B6 500 میلی گرمی هر 12 ساعت میتونه به تهوع کمک کنه. فعالیت بدنی تو ترک کانابیس یه داروی واقعیه، نه یه توصیه کلیشه‌ای، چون اندورفین آزاد میکنه. فعالیت بدنی باعث ترشح اندورفین‌های طبیعی میشن که همون گیرنده‌هایی رو تحریک میکنن که کانابیس تحریک میکرد، یعنی همون سیستم پاداش. این یعنی کاهش ولع، همینطور تنظیم خواب،
فعالیت بدنی منظم به تنظیم ریتم شبانه روزی هم کمک میکنه و تو تخلیه انرژی عصبی کمک میکنه. این یعنی بیقراری کمتر و تحریک پذیری کمتر. همینطور تو افزایش اشتها هم نقش داره. ورزش اشتها رو تحریک میکنه. لازم نیست 2 ماراتن برید. پیاده روی تند 30 دقیقه در روز، دوچرخه سواری، شنا یا حتی حرکات کششی شدید هم خیلی مفیدن. نکته اینه که ضربان قلب رو بالا ببرید و عرق کنید. یکی از اشتباهات رایج مصرف الکل برای خوابه. الکل ممکنه اول شب شما رو بخوابونه، اما بعد از چند ساعت اثرش قطع میشه و باعث میشه شما بیدار بشید و دیگه خوابتون نبره. همینطور الکل کیفیت خواب رو هم خراب میکنه و اضطراب فردا رو بیشتر میکنه. الکل رو به هیچ عنوان وارد این بازی نکنید. اشتباه بعدی مصرف خودسرانه بنزودیازپین هاست. بعضیا فکر میکنن برای بیخوابی میتونن از قرص‌های خواب‌آور استفاده کنن. خطر این کار اینه که ممکنه به خود بنزودیازپین به شدت وابسته بشید و بعداً با ترک بسیار سخت‌تری روبرو بشید. تو ترک کانابیس نیازی به داروهای دیگه نیست. روی آوردن به مواد دیگه هم یکی از شایع‌ترین اشتباهاته. چون گل ندارم چند روز تریاک میکشم تا بیخوابیم خوب بشه. این یعنی فرار از چاله و افتادن به یه چاه عمیق‌تر. ترک کانابیس ناخوشاینده اما کوتاه مدته. ترک تریاک یا الکل رو به اون اضافه نکنید. اشتباه بعدی مصرف بیش از حد کافئینه. برای مقابله با خستگی روزانه خیلی‌ها به قهوه و نوشابه‌های انرژیزا پناه میبرن. کافئین زیاد بیخوابی شبانه رو بدتر میکنه و اضطراب رو افزایش میده. روزی 1 تا 2 فنجان قهوه، اون هم قبل از ظهر، کفایت میکنه. و اشتباه آخر قطع کامل فعالیت‌های روزانه است. خیلی‌ها تو ترک کانابیس به رخت خواب میچسبن و منتظر میمونن که این دوره تموم بشه. این کار بیخوابی شبانه رو بدتر میکنه. بهتره تو طول روز فعال باشید تا شب خسته باشید و راحت خوابتون ببره. اینجا باید یه تفاوت مهم رو بفهمید. وابستگی جسمی یعنی بدن شما به ماده عادت کرده و تو نبود اون علائم فیزیکی نشون میده. تو کانابیس وابستگی جسمی وجود داره اما خفیفه. بدن شما از کار نمیفته، تشنج نمیکنه. همینطور علائم جسمی مثل سردرد و تعریق آزاردهنده هستن اما خطرناک نیستن. وابستگی روانی یعنی مغز شما یاد گرفته که برای لذت، آرامش، خواب یا فرار از هر مشکلی به ماده نیاز داره. تو کانابیس وابستگی روانی بخش اصلی ماجراست. مصرف کننده عادت کرده برای هر موقعیتی، خستگی، استرس، بیخوابی، تفریح، به کانابیس پناه ببره. حالا که ماده نیست، نمیدونه با این موقعیت چطور کنار بیاد. درمان وابستگی روانی زمان میخواد. تو 2 هفته اول فقط باید عادت جدید جایگزین کنی. مثلا به جای کشیدن گل قبل خواب یه کتاب بخون، دوش آب گرم بگیر یا موسیقی آروم گوش بده. ترک کانابیس یه فرایند واقعیه با علائم واقعی، اما نه یه وضعیت اورژانسیه و نه یه وضعیت خطرناک. شما تو این 2 هفته بیخوابی، تحریک پذیری و بیقراری رو تجربه میکنید، اما تشنج، سایکوز یا مرگ رو تجربه نمیکنید. محور اصلی مدیریت خوابه. ملاتونین و دیفنهیدرامین خیلی کمک کننده هستند، اما فعالیت بدنی و جایگزین سازی عادتهای قدیمی با عادتهای جدید مؤثرترین درمانه. الکل و مواد دیگر رو به هیچ عنوان وارد نکنید چون فقط قضیه رو بدتر میکنن. این 2 هفته به بدنت ثابت میکنی که برای خواب به گل نیاز نداری. به مغزت هم ثابت میکنی که برای آرامش به توهم نیاز نداری. و این تنها چیزیه که واقعا میتونه تو رو از چرخه مصرف بیرون بکشه. موفق باشی. تو این قسمت به جمع‌بندی نهایی میرسیم. این قسمت آخر از یه مجموعه 8 قسمتیه. اگه قسمت‌های قبلی رو تا اینجا دنبال کرده باشید، یه نکته واضح شده. همه ترک‌ها یه چیز مشترک دارن. بدن شما به یه ماده خارجی عادت کرده و حالا تو نبود اون در حال تطبیق دوباره است. این تطبیق تو همه مواد باعث یه سری علائم مشترک میشه. بیخوابی، اضطراب و بیقراری، تحریک پذیری، کاهش تمرکز، ولع مصرف مجدد، اختلال تو اشتها و خستگی مفرط. استفاده کافی از آب و املاح،
خواب کافی تا جایی که ممکن باشه با کمک داروهای مجاز، تغذیه حتی به شکل اجباری، حتی وقتی اشتها وجود نداره با وعده‌های کوچیک و مکرر، پرهیز از الکل و مواد دیگه، همینطور پرهیز از تصمیم‌گیری‌های مهم تو این 2 هفته اصول مشترک بقا و درمانه. تو ترک الکل و بنزودیازپین‌ها خطر اصلی تشنج و مرگه. قطع ناگهانی هم میتونه کشنده باشه. نیاز به کاهش تدریجی و استفاده از بنزودیازپین تو ترک الکل و یا تبدیل دارو به دیازپام و کاهش تدریجیش تو ترک بنزودیازپین ها هم وجود داره. استفاده از تیامین هم برای هر دو واجبه، به خصوص برای ترک الکل. تو ترک تریاک و مشتقاتش خطر اصلی کم آبی شدید ناشی از اسهال و استفراغه و بیخوابی طاقت فرسا هم وجود داره. این ترک کشنده نیست اما فلج کننده است و کلونیدین داروی اصلی مورد استفاده است. تو ترک متادون خطر اصلی طولانی بودن ترکه، اوجش تو هفته دومه و این باعث ایجاد یه بیقراری روانی شدید میشه. نیاز به صبر بیشتر و مدیریت دقیق‌تر خواب وجود داره. تو ترک شیشه خطر اصلی سایکوز، افسردگی شدید و بیخوابی مطلقه. خواب اولویت اول و مطلق درمانه. بنزودیازپین ها هم باید برای جلوگیری از وابستگی با احتیاط استفاده بشن. تو ترک کانابیس خطر اصلی بیخوابی و تحریک پذیریه. خطر مرگی وجود نداره اما آزاردهنده است. نیاز به مدیریت خواب با ملاتونین و یا دیفنهیدرامین و همینطور فعالیت بدنی وجود داره. حالا نقش خودت به عنوان مصرف کننده چیه؟ در واقع چه کارهایی باید بکنی تا زنده بمونی؟ اولین مورد اینه که داروها رو دقیق مصرف کن، نه کمتر نه بیشتر. اگه پزشک گفته هر 8 ساعت کلونیدین، رعایت کن. اگه برای الکل دیازپام تجویز شده، سر وقت بخور. خودسرانه دوز رو کم یا زیاد نکن. مورد دوم اینه که استفاده از مایعات رو جدی بگیری. تو ترک تریاک و الکل کم آبی میتونه کشنده باشه. تو ترک شیشه کم آبی روانپریشی رو تشدید میکنه. روزی حداقل 2 تا 3 لیتر آب و املاح استفاده کن. اگه استفراغ میکنی جرعه و مداوم استفاده کن. مورد سوم اینه که خواب رو تو اولویتت بذاری. اگه نمیخوابی حتما به پزشکت بگو. بیخوابی تو ترک الکل و شیشه میتونه کشنده باشه. تو ترک تریاک و متادون هم بیخوابی خیلی طاقت فرساست. در واقع تو از هر چیزی که برای خواب لازم داری باید استفاده کنی، از ملاتونین و دیفنهیدرامین تا بنزودیازپین. چهارمین مورد اینه که علامت‌های خطر رو بشناسی. فرق بین طبیعی و خطرناک رو بلد باش. اگه تب کردی، تشنج کردی، صداهایی شنیدی یا گیج شدی، فوراً باید کمک بخوای. پنجمین مورد اینه که خودتو تنها نذار. حتما یه نفر کنارت باشه که هر چند ساعت یک بار تو رو ببینه، مخصوصاً تو ترک الکل و بنزودیازپین ها. اگه تنها هستی با کسی هماهنگ کن که هر چند ساعت یک بار بهت سر بزنه یا با تو تماس بگیره. ششمین مورد اینه که الکل و مواد دیگر رو وارد بازی نکن. حتی یه جرعه الکل برای آرامش، حتی یه نخ گل برای خواب، همه اینها مسیر رو منحرف میکنن و ترک رو سخت‌تر و یا خطرناکتر میکنن. اگر از اطرافیان یه مصرف کننده هستید، شاید ندونید دقیقاً باید چی کار کنید. تو این دوره چند تا وظیفه مشخص دارید. اولین مورد اینه که ناظر باشید. علائم خطر رو بشناسید. اگه فرد تشنج کرد، به پهلو بخوابونیدش و دهنش رو باز نگه دارید. اگه تب کرد یا گیج شد، سریعا به پزشک اطلاع بدید. یادآور داروها باشید. تو شرایط ترک فرد ممکنه تمرکز نداشته باشه و داروش رو فراموش کنه. یادآوری کنید که داروش رو سر وقت و به دقت استفاده کنه. سومین مورد اینه که مایعات و تغذیه رو فراهم کنید. مرتب به اون اطلاع بدید که آب و املاح استفاده کنه. اگه اشتها نداره، غذاهای سبک و کوچیک بخوره. چهارمین مورد اینه که محیط امن ایجاد کنید. تو ترک شیشه یا الکل ممکنه فرد پرخاشگر بشه. اشیای خطرناک رو از دسترس دور کنید. اگه توهم داره با اون بحث نکنید، تاییدش هم نکنید. فقط بگید من این صداها رو نمیشنوم ولی میدونم تو میشنوی. پنجمین مورد اینه که هیچ وقت قضاوتش نکنید. این 2 هفته جای نصیحت و سرزنش نیست. فرد تو بدترین شرایط جسمی و روحی زندگیشه. تنها کاری که باید بکنید اینه که کمک کنید زنده بمونه.
و مورد آخر اینه که خودتون رو فراموش نکنید. نگهداری از یه فرد تو ترک خیلی فرساینده است. اگه خسته شدید از دیگران کمک بخواید. خودتون هم آب بخورید، بخوابید و استراحت کنید و رو تغذیه خودتون خیلی حساسیت به خرج بدید. یه سری خطوط قرمز تو 2 هفته اول ترک به صورت مطلق و قطعی وجود دارن. اگه رد شی، مرگ یا آسیب جدی در انتظارته. هیچ وقت الکل رو با داروهای ترک ترکیب نکن. ترکیب الکل با بنزودیازپین باعث ایست تنفسی میشه. ترکیب الکل با کلونیدین باعث افت فشار خون خطرناک میشه. هرگز دوز دارو رو خودسرانه افزایش نده. بیشتر خوردن بنزودیازپین یا کلونیدین میتونه کشنده باشه. هیچ وقت الکل یا بنزودیازپین رو به صورت ناگهانی قطع نکن. کاهش تدریجی یکی از اصول واجبه. قطع ناگهانی یعنی تشنج و مرگ. هیچ وقت فرد رو تو اوج ترک تنها نذارید. مخصوصا تو روزهای 2 تا 5 تو ترک الکل، روزهای 3 تا 7 تو ترک تریاک و روزهای 7 تا 14 تو ترک متادون. هیچ وقت توهمات رو نادیده نگیرید. توهم تو ترک شیشه یا الکل نشونه روانپریشی و نیاز به مداخله جدی و فوری داره. هرگز تشنج رو دست کم نگیرید. یک بار تشنج یعنی دفعه بعد ممکنه تشنج قطع نشه. بعد از تشنج حتما باید به پزشک مراجعه کنید. هرگز افکار خودکشی رو نادیده نگیرید. تو ترک شیشه و متادون افکار خودکشی خیلی شایعه. اگه فرد گفت میخوام خودم رو بکشم یا زندگیم بیفایده است، خیلی جدی بگیرید و به فکر کمک باشید. این مهمترین نکته‌ایه که باید تو ذهن داشته باشید. ترک ماده پایان راه نیست، بلکه شروع یه راه جدیده. خیلیا فکر میکنن اگه این 2 هفته رو تحمل کنن و مواد از بدنشون پاک بشه، همه چیز درست میشه. این یه باور اشتباهه. ترک فقط پاکسازی جسمی نیست. بدن شما از ماده پاک میشه، اما مغز و روان شما هنوز همون جاییه که بود. همون عادتها، همون باورها، همون راههای اشتباه برای مقابله با استرس. پس اگه این 2 هفته رو با موفقیت پشت سر گذاشتید، تبریک میگم. شما یه جنگ بزرگ رو بردید. اما جنگ اصلی تازه شروع شده. ساختن یه زندگی جدید بدون مواد. تو این 2 هفته همه توجه شما معطوف به بدن شده. نبض، فشار خون، آب بدن، تشنج، خواب. و درست هم همینه. بدن باید زنده بمونه. اما اگه فقط بدن زنده بمونه و روان نابود بشه، چه فایده ای داره؟ روان شما، ذهن، احساسات، خاطرات، باورها همشون نیاز به زمان دارن تا دوباره ساخته بشن. همونطور که کبد بعد از سالها مصرف الکل باید ترمیم بشه، همونطور که گیرنده های مغز بعد از شیشه باید بازسازی بشن، روان شما هم باید یاد بگیره که دوباره کار کنه. حالا روان به چی نیاز داره؟ روان به زمان نیاز داره. هفته ها و ماه ها، نه 2 هفته. روان به صبر نیاز داره. نیاز داره با خودتون مدارا کنید. روان به حمایت نیاز داره. حتی اگه آدم تنهایی هستید، تو این مسیر به یه نفر نیاز دارید، حتی برای حرف زدن. روان به معنا نیاز داره. چرا میخواید پاک بمونید؟ اگه دلیلی ندارید، هر ولعی میتونه شما رو زمین بزنه. روان به قبول ضعف نیاز داره. اینکه قبول کنید آسیب پذیر هستید و نیاز به کمک دارید و همیشه قوی نیستید. بدن شما تو این 2 هفته زنده مونده، اما روان شما ممکنه ماه‌ها بعد هم زخمی باشه. این زخم‌ها رو ببینید، انکارشون نکنید و برای درمانشون وقت بذارید. 8 قسمت رو پشت سر گذاشتیم. اگه الان تو شرایط ترک اجباری هستی، این موارد رو به یاد داشته باش. بدون با چه ماده‌ای طرفی، داروها رو درست مصرف کن، آب و املاح رو جدی بگیر، علائم خطر رو بشناس، تنها نمون و در نهایت بدون ترک پایان راه نیست. بدن تو این 2 هفته با کمک و راهنمایی زنده میمونه، اما روان تو به شرطی زنده میمونه که قبول کنی زخمی هستی و التیام زمان میخواد. هیچ قرصی برای التیام روان وجود نداره جز خودت و اونایی که دوستت دارن. موفق باشی.